حتما تا حالا شنیدین که برای پیشگیری از ابتلا به ویروس کرونا تا حد ممکن از اجتماعات فاصله بگیرین و هر جا هستین فاصله اجتماعی رعایت کنید و حتما از ماسک استفاده کنید و اگه دچار علائم شبیه سرماخوردگی شدین خودتون رو در اتاق جداگانه به مدت 7 روز و ترجیحاً 14 روز قرنطینه کنید و اگه توی این مدت حالتون بد شد یا با تلفن چلسی تماس بگیرید و یا به سایت وزارت بهداشت مراجعه کنید که آدرسش در کپشن هست و یا اینکه به مرکز درمانی مراجعه کنید. اما این موارد دقیقاً چی هستن که لازمه حتما به این مرکز درمانی مراجعه کنید و چرا اهمیت داره؟ ویروس کرونا وقتی وارد بدن میشه یه مرحله بی علامت داره که خیلی بی سر و صدا و با امکانات میزبان خودش رو تکثیر میکنه و در مرحله بعدی حالا حمله میکنه به ریه ها با تمام توان. اینجاست که اگه بدن قوی باشه میتونه پسش بر بیاد، ولی اگه نتونه ویروس تمام بافت ریه رو از بین میبره و بعد هم یکی یکی ارگان‌های دیگه مثل قلب و کلیه و کبد و مغز رو از کار میندازه، طوری که گاهی اتفاقات ظرف چند ساعت اتفاق میفته. حالا اگه بدن نتونه از پس این حمله دست جمعی ویروس بر بیاد، به تدریج دچار علائمی میشه که اگه پزشک متوجه اونها بشه و از درمان‌های موجود به بهترین وجه استفاده کنه میتونه حمله ویروس رو خنثی کنه. ولی اگه زمان بگذره و ویروس به اصطلاح وحشی شده باشه ممکنه از نظر زمانی از ویروس عقب بیافتیم و دیگه دیر شده باشه. اینجاست که لازم شما هموطن عزیز اگه این علائم رو داشتین باید حتما و فوری به مرکز درمانی مراجعه کنید تا بشه برای اون فرد کاری انجام داد و خدای نکرده دیر نشده باشه و ویروس از ما جلو نیفته. حالا اون علائم چی هستن؟ مهمترین شاخص کرونا تنگی نفس. برای اینکه بفهمیم بیمارمون تنگی نفس داره یا نداره چند راه داریم. یه روش سنجش سطح اکسیژن خون بیمار با دستگاه پالس اکسیمتر. دستگاه کوچیکیه که به راحتی عموم مردم میتونن خریداری کنن. استفاده از اون هم خیلی راحته و خوندنش هم خیلی راحته. هم سطح اکسیژن خون رو نشون میده، هم تعداد ضربان قلب رو. به راحتی میتونید از مغازه‌های لوازم پزشکی تهیه کنید. زیاد هم گرون نیست. اگه سطح اکسیژن بیمار مساوی کمتر از 93% باشه باید به مرکز درمانی ارجاع داده بشه. یه روش دیگه اینه که تعداد تنفس‌های بیمار رو در دقیقه بشماریم. طبیعی اون 12 تا در دقیقه است. بیش از 24 بشه به بیمارستان باید ارجاع داده بشه. تستی که مردم برای تشخیص تنگی نفس در خونه میتونن انجام بدن تست تنفس 20 ثانیه‌ایه. 20 ثانیه باید نفستون رو نگه دارید. اگر دچار تنگی نفس شدین میتونه نشانه این باشه که بیمار دچار تنگی نفس است. مورد بعدی کسی که دچار کاهش سطح هوشیاری شده. این کاهش سطح هوشیاری میتونه سطوح مختلفی داشته باشه. ممکنه اطرافیان رو نتونه تشخیص بده، ممکنه حرفای نامربوط بزنه، ممکنه اصلا به شما جواب نده. اگه هر شکی مبنی بر کاهش سطح هوشیاری داشتین این بیمار رو هم باید به بیمارستان ارجاع بدیم. پزشک میتونه تشخیص بده این کاهش سطح هوشیاری عادیه یا غیر عادی و باید پیگیری بشه یا نه. معمولا این اتفاق بیشتر از سالمندان اتفاق میفته ولی ممکنه در جوانترها هم رخ بده. مورد بعدی کسی که دچار افت فشار شد. اگر همیشه فشارهای شما نرمال بوده حالا به کمتر از 9 رسیده اصلا چیز خوبی نیست و باید بیمار به بیمارستان ارجاع بشه. توجه کنید فقط فشار 9 نباید ملاک باشه. ممکنه کسی همیشه فشار 14 بوده، اگه حالا فشارش 10 شده یعنی افت قابل ملاحظه فشار پیدا کرده و این هم در وضعیت خطر است. پس بهتر بگیم کاهش فشار تا اینکه بگیم فشار مساوی یا کمتر از 9. مورد بعدی بیماری است که درمان‌های معمول سرماخوردگی رو براش انجام دادیم ولی بهتر نشد و بدتر هم شده و تحمل غذا اصلا نداره و حتی تهوع استفراغ داره و به نظر میرسه آب بدنش به شدت پایین اومده و شما هم هر چقدر تلاش میکنید که مایعات بهش بدین نمیتونید، که مسئله بسیار مهمیه که حتما باید به بیمارستان ارجاع بشه. یه حالت دیگه اینه که افرادی هستن که نه تنگی نفس دارن و نه سطح اکسیژن خونشون پایینه ولی یافته‌های مثبت رادیولوژی دارن و جز افراد ریسک بالا تلقی میشن. این افراد هم باید به مرکز درمانی ارجاع داده بشن. پزشک حاضر در اورژانس با ارزیابی تمام جوانب بیمار و بنا به قضاوت خودش تصمیم میگیره که بیمار باید بستری بشه یا نه. در افرادی که سطح اکسیژن خون اونها بین 90 تا 93% بهتر مرکز درمانی مراجعه کنند و پزشک بر اساس شرایط بالینی و بررسی بیماری زمینه‌ای برای بیمار تصمیم میگیره که چه کاری باید واسش انجام بشه. بنابراین اگه دچار علائمی که گفتم شدین نشینید توی خونه که من از بیمارستان میترسم، حالا من کجا و کرونا کجا. اگه اون شرایط دارین حتما و فوری به بیمارستان مراجعه کنید تا خدای نکرده دیر نشه. اگه تونستین یه دستگاه پالس اکسیمتر و یه دستگاه سنجش فشار هم توی خونه داشته باشین کار کردن باهاشون خیلی خیلی راحت.